جلسه هماهنگی میان مسئولین جدید ولایت پنجشیر و کارمندان سابق ملکین ولایت در مقام ولایت پنجشیر به منظور هماهنگی و حل چالش‌های کارمندان برگزار گردید. در این جلسه معاون مقام ولایت پنجشیر روی آوردن نظم و آغاز دوباره فعالیت‌های ادارات دولتی صحبت کرده و وعده همکاری را با مامورین دولتی ادارات نمود. ما شما فقط کوشش بکنیم از این نقطه صفر همین کارهای خدا بخیر شروع بکنیم. کوشش همه ما شمایی باشه که اداراتی که به شما سپارده میشه یک امانت است. در این نشست کارمندان ادارات دولتی نبود معاش، مسئولیت و ترانسپورت را از جمله مشکلاتشان عنوان کردند. مردم یک ضرر اقتصادی بسیار مشکل برشان تمام شد و امروز در تشویش معاش خود هستند که آیا معاش به کدام اندازه، به کدام پیمانه، به کدام زمان برشان پرداخت میشه نمیشه، چگونه اینوی کار خود به اساس کدام امتیاز پیش ببرن. کار برای کارمندان ما جور شوند که در هر جایی که برابر میشه با مجاهدینی که روبرو میشن آزار اذیت میشن به مشکل مواجه هستند. اما معاون والی امارات اسلامی پنجشیر میگوید در آینده ها معاش کارمندان پرداخت خواهد شد و با مشکلات و نیازمندی های مامورین نیز رسیدگی می شود. هر کدام بتونم اتاقتان معلوم است، ساحه کاریتان معلوم است، مثلا نمو به این مثلا فقط شما ما را در ایران میپرده که اینمی مثلا در فلانه دفتر هستیم، کار ما اینی قسم بود، فلانه چیز ما پیدا شده، دیگه در حالت گم شدن است، کوشش میکنیم ما خواست منبع خود باشه ان با شما تعیین میکنیم. ولی حقیقت گپ این است که اینمی بی‌نظمی که در بینیازی شد در خلال قدرت از این ما معذرت خواهی میکنیم و شما هم کوشش بکنید که برادرایی که در کدام بخش با شما رابطه داشتن اونها هم در جریان بمانید در آینده ان شاء الله العزیز. پس از تسلط امارات اسلامی به ولایت پنجشیر و آمدن رهبری جدید، این اولین جلسه اداری است که برای آوردن نظم و عرضه خدمات به شهروندان در این ولایت برگزار می‌گردد.